5 ماه به پایان سال مانده اما خزانه دولت خالی است. این موضوع شاید از معدود مواردی باشد که این روزها دولت و مجلس در آن اختلاف نظری ندارند. محمود احمدی نژاد دهه دوم مهر ماه از صفر شدن بودجه برخی نهادها و سازمانهای دولتی خبر داد و اعلام کرد بودجه برخی از این نهادها و سازمانهای دولتی تا 25% کاهش یافته است. غلامرضا مصباحی مقدم رئیس کمیسیون برنامه و بودجه مجلس شورای اسلامی پیش بینی کرده که کسری بودجه دولت در سال جاری در حدود 54,000 میلیارد تومان باشد. احمد علوی کارشناس مسائل اقتصادی و مالی در گفتگو با صدای آمریکا این میزان کسری بودجه را عاملی می‌داند که به سقوط بیشتر ریال و تشدید رکود تورمی می‌انجامد. کسر بودجه دولت با این حجم بسیار زیادی که داره که شاید بشه گفت بعد از دوران جنگ بی سابقه است، منجر به این میشه که دولت برای اینکه بتونه حقوق کارمندا و هزینه‌های جاریش رو تأمین بکنه به استقراض از بانک مرکزی و به هر حال نقدینگی پشتوانه بدون پشتوانه دست بزنه و از اون استفاده بکنه و این قاعدتا میانجامه به سقوط ارزش ریال، به خاطر اینکه این کسری بدون پشتوانه و افزایش نقدینگی باعث میشه که خب تورم افزایش پیدا بکنه و به تبع پول ملی در اثر این تورم ارزش رو از دست خواهد داد، دلار و سبد ارزهای بین‌المللی گران خواهد شد و این طبیعتاً تأثیرات منفی هم خواهد داشت بر مسئله به اصطلاح واردات، صادرات و همچنین تولید در ایران و این رکود تورمی رو تعمیق خواهد کرد. با رسانه‌ای شدن کسری بودجه دولت، روزنامه سیاست روز در گزارشی با عنوان بودجه بی‌وفا، کسری بودجه را در گفتگو با کارشناسان بررسی کرده و نوشته است مجموعه تحریم‌هایی که بخشی از آن در سال گذشته تصویب شد و همچنین افسوده شدن یک سری تحریم‌های جدید که بعداً اضافه شد در بودجه سال 91 دیده نشد و این بودجه بر مبنای فروش روزانه 2 میلیون بشکه نفت بسته شد و به هیچ وجه مسائل تحریم و مشکل نقل و انتقال موجود مورد توجه قرار نگرفت. شواهد امر نشان می‌دهد مردم باید هزینه این عدم توجه را بپردازند. محمد خوشچهره، استاد اقتصاد دانشگاه تهران و نماینده پیشین مجلس شورای اسلامی، با تأکید بر اینکه افزایش نرخ تورم سبب شده که قدرت خرید یارانه نقدی روز به روز کاهش یابد، در گفتگو با سایت قانون خواستار آن شده که دولت به جای یارانه نقدی جیره قضایی به مردم دهد. اگر از اجرایی بودن این مسئله بگذاریم و ازش صرف نظر بکنیم، چیزی رو که در پس این حرف هست این است که پول ملی با این سقوطی که داره دیگه نمیتونه وسیله مبادله‌ای باشه برای اینکه بتونه خانوار با مبادله به وسیله اون تأمین بکنه حداقل‌های زندگیش رو و بنابراین به جای استفاده از پول برای مبادله پیشنهاد میکنه که خب دولت به جای اون پول کالا و مواد خوراکی رو که از خارج تامین میکنه اقتصاد بازار رو دور بزنه و خودش مستقیما به خانواده برسونه. احمد علوی پیشنهاد جیره‌بندی قضا را نمادی از سقوط ریال و ناکارآمدی نظام توزیع در ایران می‌داند که این دو باعث آسیب زدن به اقتصاد خانوار می‌شود. وفا آذربهاری، صدای آمریکا.